امروز خیلی داستان داریم، داستانهای عجیب، داستانهای خفن، داستانهای باور نکردنی. 3 تا موضوع رو می‌خوایم بررسی کنیم امروز. می‌خوایم نگاه کنیم که چطور آقای جک سینگ پشت آقای ترودو رو خالی کرد و این قرارداد رو جر داد به قول خودش. Jagmeet Singh quickened the pulse of Canadian politics this week when he ripped up the supply and confidence agreement with the Liberal government. Singh's early departure plunges the Liberals, the Parliament, and the country into a fall of political uncertainty that almost certainly means an earlier than scheduled election. موضوع دوم اینه که بانک مرکزی کانادا برای سومین بار نرخ بهره رو در سال 2024 25% دیگه آورد پایین و حالا می‌خوایم به 2 تا سوال مهم جواب بدیم. سوال اول اینه که حالا که نرخ‌ها داره میاد پایین بهتره مورگیج وریبل بگیریم یا مورگیج فیکس بگیریم؟ و سوال دوم اینه که آینده بازار مسکن چجوریه؟ آیا قیمت‌ها ثابت میمونه، دراپ میکنه یا بالا میره؟ Today, we lowered our policy interest rate by 25 basis points to 4.25%. و موضوع سومی که آقای ترودو هفته پیش رفتن توی کارخونه آهن و فولاد که یه سری به کارگرها بزنن که یه اتفاقی اونجا افتاد که با هم دیگه میریم اون اتفاق رو بررسی می‌کنیم. I don't believe you for a second. سلام من مهرام ارجنگی هستم، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج اند فایننس سولوشن از تورنتو کانادا. با صدای گرفته سرماخورده در خدمتتون هستم در یک لوکیشن بسیار زیبا 532 ویلج پارک وی در یونیون ویل مارکام اونتاریو. ویدیو امروز در یکی از خونه‌هایی که امروز دارم اوپن هاوس میکنم روز یک شنبه قبل از دوشنبه‌ای که سه شنبه شما تازه ویدیو رو میبینین دارم اوپن هاوس میکنم. ویدیو رو داریم تو این لوکیشن میگیریم که یه تور خیلی کوتاه از این خونه زیبا در منطقه یونیون ویل بهتون میدم. Home should be a place near the park. Home should be close to a nice coffee shop. A home should be close to a nice entertainment center. Home should be near to a good quality grocery store. آدرس این خونه از 532 ویلج پارک وی توی یونیون ویل. اگه نمیدونی یونیون ویل کجاست، یونیون ویل یکی از مناطق توریستی استان اونتاریو، شاید یکی از تاپ 10 منطقه‌ای باشه که در حقیقت برای توریستی مردم میرن اونجا، مخصوصا خیابون مین استریتش اینجا که بسیار زیبا هستش. این خونه 4 خوابه است، 3 تا دستشویی بالا داره، یه دستشویی طبقه دستشویی که میگن سرویس بهداشتی، ببخشید 4 اتاق خواب با 3 سرویس بهداشتی در طبقه بالا، 1 سرویس بهداشتی نصفه در طبقه اول و 1 سرویس بهداشتی کامل در بیسمنت. سایزش چقدره؟ در بالای 3200 اسکوئر فوت این خونه و آماده هست که شما بیاین و بخریدش. اگر قصد خرید یا فروش خونه‌تون رو دارین و خونه‌تون رو می‌خواید توی مکس ماندی شوکیس کنین مثل این خونه، یا سوالاتی در مورد مورگیج دارین که مورگیجتون رو ریفایننس کنین، مورگیج جدید می‌خواید بگیرین یا در حقیقت مورگیجتون رو رینیوال کنین، دنبال ریت بهتر هستین، میتونین برین تو وبسایت meetmax.ca و اونجا انتخاب کنین و میتونین 1 ساعت وقت مشاوره حضوری با من بگیرین. یادتون باشه بیشتر از این که شما استفاده کنین از مشاوره، من از انرژی شما استفاده میکنم. دیروز یکی از دوستان با من وقت مشاوره داشت که تماس گرفتن، من انقدر حالم بد بود و تب و سردرد، ولی وقت رفتم تو میتینگ با تمام این سردردا رفتم، وقتی اومدم بیرون سردردم خوب شد، حالم خوب شد، خیلی خوب شد و انرژی خیلی خوبی از شما گرفتم. واقعا تمام کسایی که بوک میکنن این میتینگا رو با من، هر وقت میتینگ من تموم میشه میگم عجب جامعه خوبی داریم، عجب جامعه ایرانی، آدمای با فهم و شعور، با فرهنگ و آدمهای بسیار خوبی داره. اینه که واقعا لذت میبرم از اینکه شما بوک میکنین، با من صحبت میکنین و انرژی میگیرم از شما. بسیار خیلی تشکر میکنم از شما، از آقا رضا خانومشون، از آقا همایون، از حسین آقا، از علی آقا، از آقا وهاب، از رضا خان، از همه دوستان عزیزی که بوک میکنن و با من وقت میذارن و به من انرژی میدن. خب میریم سر موضوع اول. موضوع اول رو میخوایم با یه صحبتی با آقای نخست وزیر استاد محترم آقای ترودو شروع کنیم. آقای ترودو به پایان سلام. هنوز چند روز از سخنرانی آقای پالیف نگذشته بود که آقای جگمیت سینگ اومد در شبکه‌های اجتماعی پستی رو داد بیرون و گفتش که این ائتلافش رو با آقای ترودو پاره کرد.
اگه یادتون باشه تو ویدیو قبلی گفتم که این سخنرانی پیر پالیف در تاریخ کانادا ماندگار خواهد شد. به نظر من شروع این اتفاقات از اون سخنرانیه. حالا میریم جلوتر ببینیم چی میشه. Jagmeet Singh is trying to delay the election until after February of next year so that he can qualify for a $2.2 million taxpayer-funded pension. ایشون خیلی اصرار داشت که بگه که اینو مثل قرارداد برجام ما پاره کردیم. یعنی 1000 تا لغت دیگه تو انگلیسی وجود داره. میتونست بگه ترمینیت کردم، میتونه بهش میگه کنسل کردم، میتونست بگه ویترا کردیم. 1000 تا لغت دیگه تو انگلیسی هست که میتونست اونا رو استفاده کنه. ولی نمیدونم چرا تو یک ویدیو 5 دقیقه 47 بار استفاده کرد که آقا من اینو پاره کردم. We tore up the agreement with Justin Trudeau, and so we decided to rip up the agreement. Well, as I've said, I've ripped up the agreement with Justin Trudeau, but I've ripped up the agreement with Justin Trudeau. But because I ripped up the agreement with Justin Trudeau, we have ripped up the agreement with Justin Trudeau. Well, we've ripped up the agreement with Justin Trudeau. We have absolutely ripped up the agreement with Justin Trudeau. البته میدونیم که اینا همونجوری که گفتم بهتون به عنوان یک گروه نجات اومده بودن که آقای ترودو رو از اون وضعیت انتخابات سال 21 نجات بدن. یه نونی هم در کنارش در حقیقت در بیارن اینا. حالا که میبینن که کشتی آقای ترودو دیگه غرق شدنی و اجتناب ناپذیره در حقیقت این وضع داستان، اینه که خودشون از این کشتی جدا کردن و آقای ترودو رو حزبش رو فرستادن در حقیقت به تنهایی برن با مشکلات خودشون دست پنجه نرم کنن و خودشون رو جدا کردن. گفتن کی بود ما نبودیم، مثلا ما نیستیم، ما کاری نداریم با اینا، بذارین خودشون برن سقوط کنن. حالا که ائتلاف این دو حزب شکسته شد، از امروز تا انتخابات سال آینده که در حقیقت فکر کنم اکتبر سال 2025 باشه، هر لحظه که مجلس رأی اعتماد بده میتونیم انتخابات زودرس داشته باشیم. یعنی همین فردا صبح میتونن انتخابات زودرس بزنن. اینه که خیلی خطرناکه این وضعیت برای دولت آقای ترودو، چون هر روز یه احتمال داره که این دولت کله پاشه اگر که آقای جگمیت سینگ همکاری کنه با دولت در حقیقت با حزب مخالف آقای ترودو، یعنی حزب آقای پیر پالیف که حزب کانزرواتیو هست، و دولت رو در حقیقت بکشونن پای انتخابات زودرس. ببینیم که در حقیقت نخست وزیر آینده کی خواهد بود. آقای جگمیت سینگ درسته که میگه ائتلاف رو پاره کردیم، ولی هنوز نمیگه که آیا میخواد انتخابات زودرس برگزار کنه، آیا رأی عدم اعتماد به دولت آقای ترودو میدهد یا نمیدهد. حالا هی خبرنگارا سوال میکنن، هی ایشون تفره میره. You've said about a dozen times at least that you've ripped up the agreement and that makes an election more likely. But you've been asked several times and you won't answer. Do you have confidence in the Trudeau government as they stand now? I will be clear again. We have absolutely ripped up the agreement with Justin Trudeau, and that means an election is more likely. That's not clear. You're equivocating. And an election, whenever that election comes, we'll be ready to fight it. And the vision around that election is going to be an important one. Canadians will have to make a choice. تا جایی که دیگه خبرنگار تورنتوستان عصبانی میشه، میگه بابا 1000 دفعه ما این سوالو پرسیدیم، یه جواب درست درمون به ما بده، بازم جواب درست درمون نمیده ایشون. But can we get an answer? Corporate controlled conservatives, they're going to let their corporate buddies rip you off even more, or New Democrats are going to save you money on your rent and your groceries. That's a choice that Canadians will have to make. Can we get an answer? I will look at any vote that comes before us and we will make a decision in the best interest of Canadians, as any minority government normally operates. به قول یکی از مصاحبه‌گران میگفتش که رابطه آقای جگمیت سینگ و ترودو مثل زن و شوهرایی میمونه که طلاق گرفتن ولی تو یه تخت هنوز با هم دیگه میخوابن. اینا درسته رابطه‌شون رو قانونا با هم دیگه پاره کردن، ولی هنوز منافع مشترکی دارن که نمیخوان از هم دیگه جدا شن. He's announced I'm divorcing the Liberals. I'm going to keep sleeping in the same bed with them, but I'm divorcing them. The marriage family is show, over. Fred, but keep going. Hey, no, but that's what we're looking at here, where the pressure is now going to be on him to stand up now, because I can tell you, Poilievre and the team are going to bring confidence motions at every single opportunity. Yeah. And he's going to have to now defend that. حالا بریم سر اختلاف آقای جگمیت سینگ و ترودو، ببینیم اختلاف اینا سر چیه. آقای جگمیت سینگ یک سوسیالیست به تمام معنا هستن. دعواشون هم با آقای ترودو اینه که ایشون میگه که برنامه‌هایی که ما با آقای ترودو دادیم، قرار بود ائتلاف کرده بودیم ایشون انجام بده، همه‌شو انجام نداده. چند تاشو بیشتر انجام نداد. اونایی که انجام داده، یکی سیستم فارماکره، یکی سیستم دندانپزشکی رایگان، البته اسمش رایگان بود بعداً فهمیدیم که پولیه.
و دو تا چیز دیگر رو که ایشون مرتب داره توی این صحبت‌های اخیرش میگه که دولت آقای ترودو اجرا نکرد، یکی در حقیقت کورپرات گریده و یکی رنت فریزه که حالا این دوتا چی هستن؟ حالا کورپرات گرید منظور ایشون اینه که شرکت‌های در حقیقت سوپرمارکت‌های مواد غذایی قیمت‌های مواد غذایی رو بالا بردن، با هم دیگه توافق کردن و سود بیشتری دارن میبرن و ایشون حتی من یه ویدیو ازشون دیدم که یک کیسه سیب از لابلاس خریده بود، اومده بود بیرون وایساده بود میگفت که ما باید قیمت دولتی روی سیب و تخم مرغ و شیر و گوشت و در حقیقت روی تمام مواد غذایی که مواد غذایی اصلی مردم هستن تو سبد غذاییشون هستن باید قیمت دولتی بذاریم. This baby formula costs over $70 for this baby formula. A sack of potatoes, one bag of potatoes, or apples. In French it's pomme de terre, so it kind of gets confusing. ولی وقتی اون ویدیو رو دیدم میدونیم به چی فکر کردم؟ فکر کردم خب شما یه دونه تولید کننده رو مجبور کنی یه جنسی رو با یک قیمت دولتی بده بیرون، چی میشه؟ اون جنس یواش یواش تولید نمیکنه. وقتی تولید نکنه کمبود میشه، وقتی کمبود بشه سقف میشه، وقتی سقف میشه کپل میشه و برمیگردیم یواش یواش. داشتم فکر می‌کردم یاد بقالی علی آقا افتادم تو دهه 60 زمان نخست وزیر مهندس موسوی در سطح جنگ و اینا که میرفتیم صف وای میستادیم پنیر میگرفتیم تخم مرغ میگرفتیم اینا. حالا فکر کنید تو سال 2024 با این همه گرفتاری 5 صبح باید بریم دم لابلاس با کپون وایسیم که می‌خوایم مثلا یه شیشه شیر بگیریم. یه دست زندگی ما دست اینا بیفته سال دیگه همین داستان. جگمیت سینگ یادش رفته سال 2004 ما توی کشور سرمایه‌داری هستیم، بزرگترین شریک تجاریمون امریکاست که بزرگترین سرمایه‌داری دنیاست. چی داری میگی داداش من؟ آخه اصلا نمیدونم. جگمیت جان دل بندم، عزیز دلم، قربونت برم، اینجا کاناداست 2024 قربون شکلت که خود غذا بخوری، خود فکرت باز بشه. اینجا مثلا چیز نیست که میدل ایست نیست، ایران نیست، دهه 1980 میلادی نیست تو جنگ باشه، فقر باشه، حالا وارد کننده نداشته باشه، تولید کننده نداشته باشه، شاید یه همچین سیستمی اونجا در یک موقع خاصی کار کنه. قربون شکلت دیگه بزرگ شدی دیگه، این کارا رو نکن، زشته، این حرفا نزن. مسئله دوم آقای جگمیت سینگ رنت کنترل بود که آقا این دولت چرا رنت کنترل نمیذاره، رنت فریز نمیذاره، قیمت رنت وحشتناک بالا رفته، به مردم داره فشار میاد، اینا رنت ها رو باید ثابت کنه. من نمیدونم چرا هر کی ننش قهر میکنه میخواد تو سر یکی بزنه میاد سر لندلورد بدبخت میزنه. یعنی لندلورد بدبختی که یک آدمی که مثلا تمام عمرش کار کرده در سن 40-50 سالگی تونسته یه آپارتمانی بخره اجاره بده، یه خونه‌ای بخره اجاره بده، یه بیسمنتی فینیش کنه اجاره بده، فقط زورشون اینا به اون میرسه. بانک میتونه در عرض یک سال 14 دفعه اینترست ریت رو بالا ببره، یعنی پیمنت اون صاحب خونه لندلورد بدبخت رو میتونه در عرض یک سال 2 برابر کنه. شهرداری میتونه پراپرتی تکسش رو بالا ببره. اینشورنس کمپانی بیمه میتونه اینشورنس سالانه خونه رو بالا ببره. کسی که میاد خونه رو تعمیر میکنه، سقفش رو نمیدونم AC شو، فرنسش رو، شیشه‌ش رو فلان، اون میتونه قیمتش رو بالا ببره. هوم دیپو میتونه بالا بره. همه میتونن قیمتاشون رو بالا ببرن ولی لندلورد نمیتونه بالا ببره. خدا والا من نمیدونم، خدا ما رو از شر این چپای سوسیالیست به چی میگن حفظ کنه. دست اینا بیفته ما نابودیم. اینا اصلا معتقد نیستن که یک چیزی وجود داره به نام عرضه و تقاضا. اون عرضه و تقاضاست که شما توش دخالت میکنین، موجب میشه که یه سری قیمت رو میره بالا، اذیت میکنین. شما اگه قوانین لندلورد تننت بورد رو آزاد کنی که هر کسی که رنتش رو نمیدونه لندلورد بدونه که نمیده، لندلورد بدونه که در عرض 2 هفته میتونه اینو بندازتش بیرون، مطمئن باش 10,000 نفر تو این شهر خونه‌هاشون رو اجاره میدن، بیسمنتاشون رو اجاره میدن، واحد اجاره‌ای درست میکنن، میرن سرمایه گذاری میکنن تو مسکن. وقتی قوانین رو بر علیه صاحبخونه نگه میدارین، لندلورد نگه میدارین، همین میشه که هیچکس خونه نمیسازه، هیچکس خونه اجاره نمیده و قیمت اجاره میره بالا. یعنی واقعا خدا ما رو از شر هرچی LDP و چپگراست خلاص کنه. من مخالف این نیستم که دولت از طبقات پایین باید حمایت کنه، مطمئن باشه اینا غذا دارن، فود دارن، شلتر دارن، سرپناه دارن،
ولی عجیب خودت باید اینا رو کمک کنی. نمیتونی اینا رو مردم رو بندازی به جون هم دیگه، بگی که آقا لندلورد برو از جیب لندلورد بردار اینا بگیر. آقا مالیاتی که از مردم میگیری 1% ببرش بالاتر. شما که نم مالیات میگیرید، 100 مدل مالیات دارید، 0.5% هم مالیات حمایت از فقرا و کسایی که پول اجارهشون ندارن بذار و برو مشکلاتشون رو حل کن، به جای اینکه بری از جیب لندلورد بیچاره مستقیم حلش کنی. خب هفته گذشته ولی الله سیف کانادا یا همون آقای تیف مکتم رئیس بانک مرکزی کانادا چهارشنبه هفته گذشته اومد گفت برای سومین بار متوالی 25% نرخ بهره رو میاریم پایین. متوالی چه لغتی است؟ کانزکتیو، یعنی 3 بار پشت سر هم دیگه 25% نرخ بهره رو آوردن پایین. طبق معمول که ایشون هر وقت که نرخ بهره رو میارن پایین یک کنفرانس خبری هم میذارن، 45 دقیقه حرف میزنن. 45 دقیقه ایشون رفتن حرف زدن و چون کسی اینا رو نگاه نمیکنه ولی من فضولم میشینم اینا رو نگاه میکنم چون کارم اینه که بعد بیام خلاصه کنم بگم اینا چی گفتن تو کنفرانس خبری. حالا بریم ببینیم تو این کنفرانس خبری چی شد. این کنفرانس‌های خبری معمولاً با صحبت‌های اون کسی که کنفرانس خبری رو داره شروع میشه، 10 دقیقه صحبت میکنه، حرفایی که دلش میخواد رو میزنه و حرفایی که دلش نمیخواد رو تو اون قسمت نمیگه. بعد میکروفونا رو باز میکنن برای خبرنگارا و خبرنگارا اون چیزی که نباید این آقا نمیخواست بگه تو اون قسمت اول به زور از دهنش در میارن. همون کاری که با آقای تیف مکلم کردن هفته پیش. برای اینکه وقتتون زیاد نگیرم من اینا رو خلاصه کردم، سریع میگم که ویدیومون رو بتونیم زودتر جمع کنیم. خلاصه این تمام این 45 دقیقه چند تا سوال هستش که آیا نرخ بهره باز پایین خواهد اومد؟ بله، باز پایین میاد. با توجه به اینکه ما 75% از امریکا فاصله گرفتیم، آیا باز هم نرخ بهره رو میتونیم بالا پایین بیاریم؟ ایشون جواب دادن که بله، به خاطر اینکه امریکا هم داره قیمتا رو نرخ بهره‌اش رو پایین میاره و ما هنوز تو اون بازه خیلی بزرگی نیستیم که با امریکا فاصله داشته باشیم. در نتیجه هنوز نرخ بهره رو ما بازم بیاریم. آیا سرعت کاهش نرخ بهره ها همینطور سریع خواهد بود؟ جواب بله، و همین سرعتی که داریم پایین میاریم ادامه خواهیم میدیم چون اقتصاد داره میره توی رکود. سوال بعدی، آیا چرا اقتصاد ما به رکود نرفت؟ برای اینکه یه عالمه مهاجر از بیرون آوردیم، اینا پول آوردن خرج کردن تو این اقتصاد که اقتصاد ما تو رکود نره. ولی با توجه به اینکه دولت الان داره تعداد مهاجرین و دانشجوهای خارجی و اینترنشنال پرمیت ورکر رو اینا رو همه رو داره کم میکنه، در نتیجه اقتصاد ما احتمالش هست که بره توی رکود. برای همین باید زود کم کنن این نرخ‌های بهره رو که اقتصاد به رکود نره. و سوال خیلی مهم اینه که آیا قیمت مسکن با توجه به اینکه نرخ بهره ها داره میاد پایین بالا خواهد رفت؟ آقای تیف مکلم جواب دادن بله، بازار مسکن اکتیو خواهد شد و قیمت ها قرار نیست پایین بیاد که بالا هم خواهد رفت در بعضی مناطق. این صحبت انقدر مهم بود که ویدیوش هم براتون میذارم. Yes, it wouldn't be surprising as interest rates come down, as activity in the housing market strengthens, you see some pickup in housing prices. We're not, we don't publish a detailed projection of housing prices, but that could well happen. But with mortgage rates coming down, hopefully with more supply coming into the rental market, with some reduction in population growth, you should see rent prices come down. So when I say, overall shelter price inflation can come down, I'm not saying that means house prices are coming down. House prices could well actually pick up a bit with overall inflation in shelter price still coming down. اما جواب سوال اصلی، آیا امروز با توجه به وضعیت امروز نرخ شناور یا مورگیج وریبل بگیریم یا مورگیج ثابت بگیریم؟ واقعیتش اینه که در 9 ماه اول امسال چون خیلی اکتیویتی زیادی تو بازار مسکن نبوده و بانک‌ها قسمت بزرگ درآمدشون از فروش وام مسکن هست، الان عقب موندن بانک‌ها و افتادن به جنگ در حقیقت ریت با هم دیگه. دارن قیمتاشون رو میارن پایین، ریتاشون رو میارن پایین که بتونن مشتری بیشتری بگیرن از این بازار. اینه که میتونید نرخ‌های مورگیج ثابت خیلی خوبی پیدا کنید. ولی واقعیتش اینه که هنوزه نرخ‌های وریبل بالاتر از نرخ‌های فیکسه، ولی فیکس رو اگه بخواین 3 ساله یا 5 ساله بگیریم مطمئن باشین که در طول مدت 1 سال وریبل امروز در سال آینده میشه همون قیمت فیکسی که امروز داریم میگیریم و در 2 سال بعدش یا 4 سال بعدش پایین‌تر خواهد بود. نتیجه این که اگر که به نرخ بهره و به پیمنتاتون حساسین، بالا پایین رفتنش اذیتتون میکنه، نرخ فیکس بگیرین، شب راحت بگیرین بخوابین. ولی اگر یه ذره ریسک پذیرین
و فکر میکنین میتونین ریسک $200 بالا پایین رو تحمل کنین، برین نرخ بهره وریبل بگیرین که احتمال زیاد در 3 سال آینده همینجوری پایین خواهد اومد. اما این 3 سال پایین اومدن گارانتی نداره. یه دفعه یه جنگی یه گوشه دنیا بشه، یه دفعه دیدید ثابت شد، بالاتر نرفت، یا سرعت کاهشش کمتر شد، یا برعکس بالاتر هم رفت. اینه که اگر نرخ به ریت حساس نیستین، وریبل بگیرین. حساس هستین، برین مورگیج فیکس بگیرین. چون تمام اتفاقات در سیاست دنیا میتونه این محاسبات ما رو عوض کنه. ولی برای اینکه بدونید کدوم مورگیج واقعا برای شما مناسبه، شرایط شما مناسبه، بریم وبسایت meetmax.ca و یه دونه اپاینتمنت 1 ساعته با من بوک کنین. خیلی خوشحال میشم 1 ساعت باهاتون صحبت میکنم، یا حضوری یا آنلاین، و با همدیگه شرایطتون رو بررسی میکنیم ببینیم کدوم نوع مورگیج براتون بهتره. هفته گذشته آقای نخست وزیر محبوب رفتن یه جعبه دونات خریدن، رفتن به کارخونه فولادسازی سر زدن که از در حقیقت کارگرای کارخونه فولادسازی بپرسن که ببینن نهار خوردن نخوردن، بعدش هم این دونات‌ها رو بین اونا پخش کنن. که با هم دیگه اول بریم ویدیو رو ببینیم. Hey, I'm good. Just one of Well, we got donuts over here if you want to thank you for your hard work. I can bring some for my kids. Or... Okay. The 25% tariffs we just brought in on Chinese steel is going to help you out. That's going to keep my job, yeah. What about the 40% taxes I'm paying? And I don't have a doctor? The $400 million that we invested in the cart means you're going to have a job for I think you're only here for another year. We won't see you around probably another year. Well, that's what elections are for. That's right, that's right. And I look forward to everyone exercising the right to vote. Yeah. Basic choice. We're going to invest in you and your job. I don't believe you for a second. همونطور که تو ویدیو دیدید، اون یکی از کارگرها یه برخورد عجیبی کرد واقعی تروده. اول از همه که باهاش دست نداد، دوما برگشت بهش گفتش که من یه ثانیه هم حرفای تو رو قبول ندارم. خدایی من علت نامحبوبی آقای ترودو رو بعد از اینکه چند دفعه این ویدیو رو نگاه کردم فهمیدم. نگاه کنی اول ویدیو با دونات شروع میشه، آخر ویدیو هم باز با صحبت دونات تموم میشه. آقا این کارگرا دونات نخورده نیستن که دونات گرفتی رفتی اونجا انتظار رأی گرفتن داری. برادر من به جای دونات سیب زمینی بگیر. البته میدونم سیب زمینی مصرف آبش زیاده، حواستون باشه. حساب کردیم با هم که به ازای هر کیلو سیب زمینی چقدر آب مصرف میشه. 250,000 لیتر برای 1 کیلو سیب زمینی. به خدا سیب زمینی جواب میده. یه بنده خدایی در یک کشوری چندین سال پیش سیب زمینی داد، امتحان کرد، رأی آورد. تو هم میخوای رأی بیاری، از این به بعد سیب زمینی بده، دونات با خودت نبر. امیدوارم از ویدیو این هفته خوشتون اومده باشه. اگه برنامه‌های ما رو دوست دارین، این باد اگه ما رو نبره، لایکش کنین، با همین بادی که میاد اینو سندش کنین به دوستاتون که اونا هم بیشتر ما رو ببینن و بیشتر دیده بشیم. روز و روزگار خوش.